درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با یک آموزش بسیار جذاب دیگه. آموزش رومیزی بسیار زیبایی هست، مدل روسی که گام به گام اون رو با هم دیگه آموزشش رو خواهیم داشت که البته میتونید از اون به عنوان زیر بشقابی هم از این کار بسیار زیبا استفاده کنید. در انواع نخ‌ها میتونید اون رو ببافید. نخ‌های ظریف‌تر خب قاعدتاً کار ظریف‌تری هم به شما میدن. من این رو با کانوای رنگ سفیدش رو با کانوای کتان بافتم و رنگ سبزش رو با کانوای نوموتا. قلابم هم شماره 3 میلی و اینکه قطر این کار حدود 47 سانتی متر شده. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار جذاب و زیبا رو داشته باشیم. ممنونتون میشم که قبل از اون کانال رو سابسکرایب داشته باشید و لایک هم یادتون نره. بریم برای دیدن این ویدیوی زیبا. برای شروع بافتمون یک حلقه جادویی میزنیم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 1 2 باید در حلقه 15 تا پایه بلند ببافیم که با 3 تا زنجیره شروع رجمون روی هم بشه 16 تا پایه بلند. از نخ حلقه رو میکشیم، میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رجمون و به این صورت رج اول رو به پایان میرسونیم. نخ حلقه رو میکشیم. خب برای شروع رج دوم 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله. رو هم 4 تا زنجیره زدم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره و الگو رو تکرار میکنم. روی هر پایه یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره برای فاصله میدم. در نهایت ما در پایان رج 16 تا پایه بلند باید داشته باشیم و 16 تا فضای تک زنجیره‌ای. به این صورت کامل میکنیم. در پایان رج پای بلندها رو که بافتیم زنجیره آخر رو هم زدیم، این بست میزنیم روی 1 2 3 سومین زنجیره شروع رج از اون 4 تا زنجیره‌ای که زده بودیم. برای شروع رج سوم 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند دیگه میبرم. یک زنجیره برای فاصله میزنم، میام روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 و 2 یک زنجیره روی پایه بعد تکرارش میکنم. روی هر پایه پس 2 تا پایه بلند میبافیم، یک زنجیره هم بینش فاصله میزنیم و به این روش الگومون رو کامل میکنیم. 2 پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله. ادامه رو که به انتها رسوندیم میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج. برای شروع رج چهارم 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، میام روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 یک زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد 2 پایه بلند یک جا میبافم. 1 و 2 یک زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد از اون 2 تایا 2 تا پایه بلند یک جا میبافیم و الگو رو به این روش تکرار میکنیم. یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، پایه بعد 2 پایه بلند یک جا. 1 و 2 یک زنجیره میزنم و به این صورت الگو رو کامل میکنم. در آخر رج میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم
از شروع رجه. برای شروع رجه پنجم 3 زنجیره و پایه بعد میام 2 تا پایه بلند یک جا می بافم. 1 و 2 پایه بعد 1 پایه بلند، 1 زنجیره، میرسم به ستای بعدی. پایه اول 1 پایه بلند، پایه بعدی 2 پایه بلند، 1 و 2 و پایه آخر از این دسته 1 پایه بلند. 1 زنجیره میزنم، میام روی دسته بعدی تکرار میکنم. پایه اول 1 پایه بلند، پایه دوم 2 پایه بلند یک جا و پایه سوم هم 1 پایه بلند میبافم. در واقع توی هر دسته ما تبدیلش میکنیم به 4 تا پایه بلند. در آخر رج بست میزنیم به زنجیره سوممون. برای شروع رج ششم 1 2 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند میبافیم. 2 و 3. 1 زنجیره میزنیم، روی 4 تا پایه بعد تکرار میکنیم. 1 2 3 و 4 پایه بلند، 1 زنجیره، میام روی دسته بعدی تکرارش میکنم. 1 2 3 و 4 1 زنجیره و به همین صورت الگو رو کامل میکنم. در آخر رج بست میزنیم به زنجیره سوم شروع رجمون. برای شروع رج هفتم 1 2 3 زنجیره، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند. 1 2 و 3. در فضای تک زنجیره 2 پایه بلند. 1 و 2. روی 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند. 1 2 3 و 4. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند. 1 و 2. الگو رو به همین روش تکرار میکنیم. روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند میبافیم. در واقع در هر دسته ما 4 تا پایه بلند داریم دیگه. رو هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم. به فضای زنجیره‌ای که رسیدیم 2 تا پایه بلند یک جا میبافیم. به این صورت در آخر رج بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رجمون و رج رو به این صورت به پایان میرسونیم. برای شروع رج هشتم ابتدا با 1 بست میام روی پایه بعدی. 1 2 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند و همونجا 1 پایه بلند دیگه میبافم که بشه 2 تا پایه بلند. اون 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند بود دیگه. و حالا میام روی 11 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. روی پایه بعد 2 تا پایه بلند یک جا می بافم. 1 و 2 و ادامه میدم
روی 11 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. و حالا روی پایه بعد 2 تا پایه بلند یک جا می بافم و به این صورت روی 11 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند می بافیم. پایه 12مش میشه 2 تا پایه بلند یک جا و الگو رو به همین روش تکرار می کنیم. روی 11 پایه هر کدوم یک پایه بلند می بافیم. در آخر رج 11 تا پایه بلند رو بافتیم، بست میزنیم به زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج نهم، حالا گرد بافیمون دیگه تموم شده. اینجا 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 4 و 5 2 زنجیره دیگه برای فاصله. یک پایه رو رها میکنم، میام در پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. الگو رو به این روش تکرار میکنیم. یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره. به این صورت تا پایان رج اون رو ادامه میدیم. یک پایه رها، یک پایه بلند. در آخر رج 2 تا زنجیره آخر رو که زدیم بست میزنیم روی 1 2 3 سومین زنجیره از اون 5 تا زنجیره‌ای که برای شروع رجمون داشتیم. برای شروع رج دهم 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 4 و 5 2 زنجیره برای فاصله. میام روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره فاصله و این الگو رو تکرار میکنم. توی این رج روی همه پایه هام هر کدوم یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره برای فاصله میزنم و ادامه میدم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، در فضاها چیزی نمیبافیم. یک پایه بلند، 2 زنجیره و به همین روش تکرارش میکنیم. به این صورت در آخر رج بست میزنیم به سومین زنجیره شروع رجمون. برای شروع رج بعدی یعنی رج 11 1 2 3 4 5 زنجیره رج قبل رو یک بار دیگه هم تکرار میکنم. روی پایه بلندم یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، فضا رها میشه. روی پایه بلند بعدی هم یک پایه بلند و به این صورت دوباره اون رج رو ادامه میدم. همونطور که گفتم این 3 رج رو ما به یه شکل بافتیم. تکرار رجای قبل هست. یک پایه بلند، 2 زنجیره و به این صورت ادامه میدم. خب اون رو کاملش میکنیم. در آخر رج بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج و به این صورت رج رو به پایان میرسونیم. حالا برای شروع رج بعدی رج 12 1 2 3 زنجیره میزنم، در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. روی پایه یک پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند یک جا. روی پایه یک پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند و الگو رو ادامه میدم. روی پایه یک پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند. به این صورت و دور تا دور کارمون الگو رو ادامه میدیم و رج رو به پایان میرسونیم.
خب به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم، در آخر رج بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. حالا برای شروع رج 13 روی هر کدوم از پایه ها باید یک پایه بست بزنیم، ولی روی لوپ جلویی بافتمون. به این صورت لوپ جلویی، ببینید این گندمی کامل که هست، لوپ جلو، لوپ پشتی، روی لوپ جلویی بافت بست میزنیم و دور تا دور بافتمون اون رو ادامه میدیم به این صورت. هر کدوم یک پایه بست و ادامه میدیم تا پایان رج به این صورت. در پایان رجمون هم میایم بست میزنیم روی اولین پایه بستی که زده بودیم و نخمون رو اونجا دیگه قطعش میکنیم. خب من رج پایانی رو بافتم، بست زدم، نخم رو قطع کردم. حالا برای شروع رج بعدی میخوایم این قسمت ها رو، بافت این قسمت رو داشته باشیم. اینجا ما 3 تا پایه بلند داشتیم، در واقع بافت توری شکلمون هست. با رنگ مورد نظرمون ببینید 1 2 3 تو یک راستا 3 تا پایه بلند داشتیم. روی پایه بلند سومش 1 2 3 به صورت برجسته از رو نخ رو میگیرم و به این شکل با یک پایه کوتاه اون رو وصلش میکنم و یک زنجیره میزنم. همینجا 2 تا پایه بلند نیمه میبافم به صورت برجسته، 1 و 2، همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه. در ادامه این پایه بعدی رو رها میکنم، میام روی این قسمت. ببینید این پایه فعلا بافت نمیزنم، میام روی این پایه با 3 تا پایه بلند نیمه، 1 2 و 3 یک خوشه میبافم، ولی توی 2 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم، 1 و 2 به این صورت. حالا میام ردیف بعدی پایه وسطش رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و همون راستا روی پایه اولش بافت توری سوم، عذر میخوام، بافت توری شکل رج سوم، قلاب رو به این صورت وارد میکنم، نخ میگیرم، یک پایه بست اینجا میزنم و 2 تا زنجیره میزنم همونجا با 2 تا پایه بلند نیمه، 1 و 2، یک خوشه میبافم. این فضا که این پایه رها میشه، میام توی پایه بلند رج اول توری شکل، پایه اولش با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، ولی توی 2 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم و در ادامه میام روی دسته بعدی پایه وسطش یک پایه کوتاه میبافم. الگو دیگه دوستان تکرار هستش و روی پایه سوم با یک بست به صورت برجسته از رو میام و 2 تا زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند نیمه، همونجا با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه. خوشه اول توی یک مرحله 2 تا یکیش انجام میشه. در ادامه پایه وسط رها میشه، روی پایه اول تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه که با 2 مرحله اون رو میبندیم. میام روی دسته ردیف بعدی پایه وسطی یک پایه کوتاه یک بار دیگه هم بگیرم، میام روی پایه اولش توی همون دسته یک پایه بست، عذر میخوام، یک بار دیگه میگیرم، یک پایه بست، 2 زنجیره به عنوان یک پایه بلند نیمه، همونجا 2 تا پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه. پایه وسط رها، روی پایه سوم با 3 تا پایه بلند نیمه
یک خوشه که 2 مرحله بافت میزنیم. ردیف بعدی پایه وسط، یک پایه کوتاه و به همین صورت الگو رو تکرار میکنیم دور تا دور بافتمون. نخ اضافه رو من حالا ببرم پشت بافت. به همین صورت میشه شکل الگوی بافتمون هست. این هم که پشت بافتمون هست. خب دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنیم. خب به این صورت من دور تا دور بافتم، این کار رو، این حاشیه رو رفتم. حالا آخرش رو، ردیف آخر رو که ما بافت زدیم، روی ردیف اول پایه وسطش رو رها کرده بودیم. پس میایم اینجا یک پایه کوتاه میبافیم و یک زنجیره میزنیم، نخمون رو کاتش میکنیم. خب برای ادامه بافتمون با رنگ اصلی که رنگ سفید هست بافتمون رو شروع میکنیم. یه گره سرقلاب دارم، میایم روی، ما توی این آخر رج سفید رنگ که بافتیم روی لوپ جلویی بافت زدیم دیگه، لوپ پشتی بافتمون باقی مونده. پس نخمون رو وصل میکنیم روی لوپ پشتی. خب به این صورت یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، 1 2 پایه رها، از پایه بعد یعنی روی پایه بعد یک کوتاه 3 زنجیره، 1 2 پایه رها، پایه بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، 1 2 پایه رها، پایه بعد یک پایه کوتاه 3 زنجیره و به همین روش الگو رو دور تا دور کارمون ادامه میدیم. این شکل کار رو کامل میکنیم. در آخر رنج 2 تا پایه برامون باقی میمونه، اون 2 تا رو رها میکنیم، بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه شروع رجمون. حالا برای شروع رج بعدی با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم، 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. همونجا کتابی گفتم 2 تا پایه بلنده دیگه، میشه 3 تا پایه بلند. پایه کوتاه رها میشه. در فضای زنجیره بعدی 3 پایه بلند بافتم رو ادامه میدم. در فضای بعد 3 پایه بلند. توی این رج ما توی همه فضاهای زنجیره‌ایمون 3 پایه بلند میبافیم و پایه کوتاه ها رو در واقع رها میکنیم. 1 2 و 3 به همین صورت میشه شکل بافتمون. خب دور تا دور اون رو ادامه میدیم. در آخر رجمون میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. حالا برای شروع رج بعدی 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. روی این 3 تا پایه، یکیش که 3 تا زنجیره زدیم، 2 تا پایه بعدش هم هر کدوم یک پایه بلند، 1 و 2. حالا میام روی این 3 تا پایه‌ای که الان بافتیم 3 تا پایه زیرش رو در نظر میگیریم که پایه اولش میشه همون 3 تا زنجیره شروع رج. خب 2 بار نخ سر قلاب دور اولین پایه یا همون 3 زنجیره به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل نیمه میبافم. مرحله آخرش رو نگه میدارم. 2 بار نخ سر قلاب. به این دسته دیگه کاری ندارم. میام روی دسته ستایی بعدی پایه سوم 1 2 3 به صورت برجسته از رو دوباره یک پایه دوبل برجسته از روی نیمه و همه رو یکی میکنم، یک خوشه بافتم. حالا همین 3 تا پایه گندمیش رو میگیرم، ببینید دوبل رو میارم جلو، روی 3 تا پایه 1 2 3 هر کدوم باید یک پایه بلند ببافم. 1 2 و 3 به این صورت. خب در ادامه 2 بار نخ سر قلاب میگیرم، همین دسته ستایی پایه اولش رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل نیمه به صورت همونطور که گفتم برجسته. 2 بار نخ سر قلاب میام روی دسته ستایی بعدی 1 2 3 پایه سوم دوباره به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل نیمه همه رو با هم
به این صورت یکی میکنم. روی همین 3 تا 1 2 3 گندمیش رو حالا میگیرم و هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 و 3 به این صورت. ببینید شکل بافتمون رو و اون رو ادامه میدم. همین دسته پایه اول توی رج قبل به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل نیمه، دوباره نخ سر قلاب. دسته بعد پایه سوم به صورت برجسته از رو یک دوبل نیمه دیگه میبافم، همه رو یکی میکنم یک خوشه. همین دسته روی 3 تا پایه بلند هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 و این الگو رو دور تا دور ادامه میدم. یک بار دیگه میگیرم همین دسته آخری که بافتیم پایه اولش به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل نیمه، دوبار نخ سر قلاب. دسته بعدی پایه سوم یک پایه دوبل برجسته از رو نیمه، یکی میکنم یک خوشه و روی گندمی 3 تا پایه پشتش هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 و 3 و به همین صورت الگو رو دور تا دور کارمون کامل میکنیم. ببینید این شکل بافتمون هست. ادامه میدیم. در آخر رج 3 تا پای بلند رو بافتیم، یه دونه خوشه باید اینجا ببافیم. پس میایم زیر همین 3 تا پای بلند ها روی پای اولش، زیر خوشه که بافتیم یک پای دوبل نیمه اینجا میبافیم. دسته بعدی روی این 3 تا پای بلند که پای بلند آخر همچنان بافت نخورده، پس از این قسمت وارد میشم. پای بلند سوم از اول رج رو به این صورت میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پای دوبل برجسته از رو نیمه و همه رو یک میکنم یک خوشه و در انتها بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج. حالا برای شروع رج بعدی با 2 تا بست کار رو میرسونم روی سومین پایه بلندم. 1 و 2 3 زنجیره میزنم. 1 2 3 به عنوان یک پایه بلند و روی پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد هم یک پایه بلند بافتم. حالا میخوام خوشه ببافم. دو بار نخ سر قلاب دور خوشه رج قبلم رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل نیمه میبافم. دوبار نخ سر قلاب دور خوشه بعدی یک پایه دوبل نیمه دیگه همینجا میبافم، همه رو یکی میکنم یک خوشه. حالا پشت بافتم ببینید این پایه‌ای هست که من الان پایه بلند بافتم. یک پایه رو رها میکنم از روی پایه بعدی، پشت بافت یک پایه رها میشه از روی پایه بعد 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 دوباره 2 بار نخ سر قلاب دور همین خوشه‌ای که الان یک بار بافت زدم یک بار دیگه این کار رو انجام میدم، یعنی 2 بار بافت زده میشه روی هر خوشه رج قبل. یک دوبل نیمه اینجا، دور خوشه بعدی هم یک پایه دوبل نیمه، همه رو با هم یکی میکنم یک خوشه. پشت بافتم دوباره یک پایه رو رها میکنم از روی پایه بعدی، 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 میشه شکل بافتمون. یه دوباره تکرارش میکنیم. این الگو رو باید تا پایان رج ادامه بدیم. یک دوبل نیمه اینجا، دور خوشه بعدی یک پایه دوبل نیمه، همه رو با هم به این صورت یکی کردم یک خوشه. پشت باف یک پایه رها میشه روی 3 تا پایه بعدش هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 و 3 ادامه میدم یک بار دیگه.
یک دوبل برجسته از رو نیمه دور خوشه رج قبل، یک دوبل برجسته از رو نیمه دور خوشه بعدی و همه رو یکی میکنم یک خوشه. پشت باف یک پایه رها میشه، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند و به همین روش الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. چه شکل بافتمون ادامه. در آخر رج 3 تا پایه بلند آخر رو که بافتیم، حالا میایم یه خوشه آخر رو ببافیم. دور همین خوشه یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، همون چیزی که تا الان بافت زدیم. دور خوشه بعدی هم به همون صورت یک دوبل نیمه و در آخر بست میزنیم روی 3مین زنجیره شروع رجمون و به این صورت رج رو به پایان میرسونیم. برای شروع رج بعدی از روی پایه بعد شروع به باف میکنیم. 6 تا پایه کوتاه میبافیم. میتونیم به پایه کوتاه اولمون یه مارکر بدیم که ابتدای رجمون رو داشته باشیم. به این صورت. خب 1 2 3 4 5 و 6. میرسیم به پایه‌ای که خوشه بوده. این پایه رو رها میکنم. از پایه بعدی 1 2 3 4 5 6 7. میرسیم به خوشه. این پایه رها میشه. دوباره ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این صورت 7 تا 7 تا پایه کوتاه میبافیم و یک پایه که میرسیم به خوشه رو رها میکنیم و اون رو ادامه میدیم. 2 3 4 5 6 7. خوشه رها تکرارش میکنیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. خوشه رها. دوباره از پایه بعدی ادامه میدیم. 7 تا پایه کوتاه یک پایه رها میشه و به این صورت کامل میکنیم. رج بعدی با رنگی که تغییر رنگ در واقع میدیم و میایم از روی از درون یکی از پایه هایی که فضاهایی در واقع رها شده، این پایه‌ای که رها شده فرقی نمیکنه، بافت رو اونجا شروع میکنیم. نخمون رو میایم وصلش میکنیم با یک پایه کوتاه و 3 زنجیره. 1 2 3 زنجیره میزنیم. 2 تا پایه رو رها میکنم. 1 2 رها میشه. پایه بعدی میام 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم روی اولین پایه بلندم و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 زنجیره میزنم. 1 2 پایه رها. پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم. 1 2 پایه رها. در پایه بعدی 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. بست بزنیم روی اولین پایه بلند از 5 تا یک ذرتی. 1 2 3 زنجیره. 1 2 پایه رها. پایه بعدیش یک پایه کوتاه.
1 2 3 زنجیره، 1 2 پایه رها، پایه بعدی با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافیم و دیگه الگو رو تکرار باید کنیم دوستان. 5 تا پایه بلند تبدیل به ذرتی، 1 2 3 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و به همین صورت الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. برای شروع رج بعدی، در واقع رج پایانی بافتمون هست با رنگ سفید، کارمون رو ادامه میدیم. یکی از این پایه ذرتی هامون در فضای زنجیره قبلش، فضای قبل ذرتی 4 تا پایه بلند اینجا میبافیم. 1 2 3 و 4. روی خود پایه ذرتی یک پایه بلند میبافیم، 1 2 3 زنجیره و با یک بست اون رو تبدیل میکنیم به پایه پیکوت. دوباره توی همون فضا که روی ذرتی در واقع یک پایه بلند دیگه میبافیم. در فضای زنجیره بعد ذرتی 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4. دوباره میخوام حالا یک خوشه ببافم. 2 بار نخسر قلاب زیر پایه ذرتی، پایه‌ای که زیر پایه ذرتیم هست، به صورت برجسته از رو میگیرمش و یک پایه دوبل نیمه میبافم. 2 بار نخسر قلاب، ذرتی بعدی، پایه زیرش، یک پایه دوبل نیمه هم اینجا میبافم و همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه. برمیگردم توی فضای زنجیره قبل از ذرتی 4 تا پایه بلند، 1 2 3 4. روی پایه ذرتی یک پایه بلند، 3 زنجیره تبدیل اون با یک بست به پایه پیکوت. دوباره توی همون فضا، یعنی روی ذرتی یک پایه بلند و باز میخوام در فضای زنجیره بعد ذرتی 4 تا پایه بلند، 1 2 3 4. 2 بار نخسر قلاب روی پایه قبل ذرتی، همون پایه که الان یک پایه دوبل خوشه بافتیم، همون پایه رو میگیریم، یک پایه دوبل نیمه، 2 بار نخسر قلاب، ذرتی بعدی پایه زیرش، ذرتی بعدی پایه زیرش رو میگیرم، یک دوبل نیمه هم اینجا میبافم و همه رو یکی میکنم. در فضای زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 و 4. روی پایه ذرتی یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره تبدیلش به یک پایه پیکوت. همونجا یک پایه بلند دیگه میشه شکل بافتمون و این رو باید دور تا دور کارمون تکرارش کنیم. در فضای بعدی 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4. 2 بار نخسر قلاب دور پایه ذرتی زیر پایش که یک بار دوبل نیمه بافتیم، یک بار دیگه هم یک دوبل نیمه، 2 بار نخسر قلاب. ببینید فرقی نمیکنه، ممکنه
خوشه باشه، ممکنه پایه باشه، فرقی نمیکنه. پایه زیرش رو میگیرم، یک پایه دوبل نیمه، همه رو یکی میکنم، یک خوشه بافتم. در فضای زنجیره قبل از ذرتی 1 2 3 4 پایه بلند درون ذرتی، 1 پایه بلند، 3 زنجیره تبدیلش به 1 پایه پیکوت، همونجا 1 پایه بلند. ادامه میدم. الگو رو دور تا دور کارمون کامل میکنیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش این کار بسیار زیبامون. امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه و یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.